طرز تهیه کیک موزی و گردویی فوق‌العاده خوشمزه برای صبحانه و به همراه چای. مواد لازم: کره 125 گرم، شکر 125 گرم، 2 عدد تخم مرغ ملایم زده شده، اسانس وانیل 1 قاشق چایخوری، موز رنده شده 2 عدد بزرگ و یا 3 عدد متوسط، 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر، 125 میلی لیتر شیر، 250 گرم آرد مخصوص کیک پزی. گردوی خرد شده نیم پیمانه. فر رو در دمای 180 درجه از قبل گرم کنید. ابتدا شکر رو به همراه کره کاملا با همزن برقی بزنید تا به صورت کرمی و کم رنگ در بیاد. سپس تخم مرغ رو در 2 مرحله اضافه کنید و در هر مرحله کاملا مخلوط کنید. سپس اسانس وانیل رو به همراه موزهای رنده شده اضافه کنید و با همزن کاملا مخلوط کنید. جداگانه بیکینگ پودر رو داخل شیر کاملا حل کنید و هم بزنید. سپس آرد رو الک بکنید. سپس شیر رو به همراه آرد به مواد اضافه بکنید و با دست با کمک یک لیسک کاملا به شکل دورانی مواد رو با هم مخلوط بکنید تا آرد خشکی توی ظرف باقی نمونه. در حین هم زدن و مخلوط کردن گردوهای خرد شده رو نیز اضافه بکنید و کاملا مخلوط کنید. قالب کیک مورد نظر خودتون رو با مقداری روغن چرب کنید دور تا دور و دیواره هاش رو. سپس مایه کیک رو داخل قالب بریزید و روی مایه رو کاملا صاف بکنید. کیک رو برای مدت 45 دقیقه در دمای 180 درجه در فر قرار بدید. بعد از پخت کامل کیک، برای اینکه مطمئن بشید کیک کاملا پخته، یک خلال دندون رو داخل کیک فرو کرده و اگر تمیز خارج شد به معنی پخته شدن کامل کیک هستش. اجازه بدید کیک در قالب خودش برای 10 دقیقه خنک بشه. سپس به راحتی کیک رو در بیارید و سرو کنید.